احساس میکنم که همینجاست جنتم، وقتی که در حریم تو گرم زیارتم. خواهو شدم که فقط نوازش کنی مرا، من زید مبتلا شده این زمانتم. خلوت نشین گوشه گوهر شاد تو منم، یک شب سری بزن به من و کنج حسنتم. در شهر شهرتم شده دیوانه رضا، در ماجرای عاشقیت در سرتم. صد جرعه از شراب بهشتی اگر دهم، با چای حضرتی است به قلوج لذتم.